اسم من دیم نیار، جلو چشام دیم نیار، ای بچه ای بی حیا، بجور ازت بدم میاد، مزا برو ای لوم سون، دیه برات گریه نکن، یا بشین با یار اگر، بشین برا شیناز بکن، بشین برا شیناز بکن. درود به بچه های گل. بچه ها امروز پسر خالم اومده، میخوام برم دنبالش. از دست این اپیزود رو فعلا اومدم یه مقداری بدن رو بسازم، یه بدن سازی سفت و سنگین داشته باشیم، بعدش میریم سراغ پسر خالم که بیارمش ایشالله. پسر خاله دلم برا تنگه، چو دارم ورستلینگ کار میکنم خیلی وقته که دیگه این داستان، ولی بدون مکمله، نگران نباشید، مکمل و آمپول و اینا اصلا نداره، کاملا با هالتر کار رو داریم جلو میبریم، ببینیم چی میشه. آخراش دیگه بدن رو بیاریم سر حال که پسر خاله ما رو میبینه دیگه اوکی باشه دیگه. نگه بابا این چیه، بزن دیگه سیم آخر رو. الهی با امید تو نفسای آخر این چیز، ماشاءالله استایل قوی، جونهای زیاد، بازوی شما بزرگ شد، متشکرم. الو پسر خاله، الو، تماس گرفتی با من؟ ترمینالی؟ صبر کن الان میام سمتت، الان میام سمتت. باش. سفر بخیر، خوش اومدی به سن آندریاس پیکرف، خوش اومدی. در خدمتتم میام. میام خدمتت، میام جانم برات، میام دلم برات تنگ شده، فقط بذار من سری میام سمتت، بذار میام. ماشینو شیتیل کنیم، سطل آشغال بذار. هیچی نداریم گذاشتم برای سطل آشغال، خدا رو شکر. چی داری زور میزنی مشتی؟ بزن زور، بزن زور، بزن زیر آلتر. ماشینو شیتیل کنیم آقا، بریم سمت پسر خاله. ماشین الگانس، الگانته، الگانته. بریم، فکر کنم پیش قطار اون برا منتظرمه، دلم براش تنگ شده واقعا، خیلی وقته ندیدمش، خیلی وقته. این برا باید باشه، ببرم ببینمش، دلم براش تنگ شده بدجور. ایشالا بتونم برای انتخابات بذارمش کنار دستم، کسی که غمخوارم باشه، پشتم باشه، هوامو داشته باشه، کلن مدیریت بنرای انتخاباتی و ستاد و اینا رو همه رو بسپرم بهش. الهی و امید تو خدایا، هوای ما رو داشته باش برای انتخابات. نیستش که. پسر خاله کجایی پا؟ پسر خاله نیستش، خبری ازش نیست. عجیبه، ما دلتنگشیم، دلتنگ نگاهشیم، هیچ اصلا نیستش. برادر، برادر من، برادر، دیدمت برادر، بیا اینجا. چه دوری میکنه، دیوونه شد. برادر چرا چپ و راست نگاه میکنی؟ برادر پتو گل بافت، نمیدونی چقدر دلم برا تنگ شده بود، نمیدونی چقدر دلم برا تنگ شده بود. یعنی ببین، از زمانی که من و تو رو از هم توی رخت جدا کردن، گفتن پتو گل بافت اونور میشوریم پلنگی رو اینور، دیگه زندگیامون جدا شده هستم. انقدر دلم برا تنگ شده بود پسر خاله، انقدر دلم برا تنگ شده بود که نگو. بعد نامه که فرستادی خب پولدار شدی تو شهر. آره داداش، اصلا خیلی وقت پول منو از زندگی جدا کرده، منم خواستم بیام. خوش اومدی، انقدر برات کارهای زیادی دارم. آره شرایط خانوادم چجوری میدونم، تو بالاخره توی خانواده گلبافتی بودی، بالاخره درکت میکنم، میدونم شما همیشه نرم بودید، ما همیشه زبر بودیم، ما پلنگی بودیم، میفهمم، درکت میکنم کامل. برادر انقدر برام دلم تنگ شده بود، دیگه ولشون، دیگه خیلی گفتم. جونم من فقط اینجا شما رو زیاد میخریدن، ما استفادهمون بالا بود توی ایران، درسته، درسته واقعا، برای همین فکر کنم رفتی یه شهر دیگه. چجور شد شهر دیگه که رفتی؟ گلبافتو خوب میخریدن یا نمیخریدن؟ چجوری بود؟ اسم میکنم اونجا یه چیزای دیگه میزنن، اصلا این دوتا نیست، میدونی؟ داستانتو بگو، بگو داستان شنیدن داره. بذار داستانمو بگم. بعد که رفتی چند نمونه پتو از چین، ژاپن اومدن جای ما رو گرفتن. بعد من از مادرم پرسیدم چرا ما رو دیگه نمیخرن، گفت بچه عمرت دیگه تموم شده. منم با گدایی اومدم تو این شهر. نگو اینجا هنوزم هست، هنوزم جایی هست که پتو گل بافت بخواد، پتو پلنگی بخواد. حالا درست اول پتو پلنگی رو میخوان، ولی پتو گل بافتم میخوان، میخرن، نگران نباش. نه بابا نفرمایید، حالا درسته بالاخره یه کاخی و یه خونه ای و یه ماشینی و یه دم و دستک و بادیگارد و اینا، ولی من پولدار خودمو نمیدونم واقعا، من خیلی خاکی ترین صحبتام. پتو گریم میگیره، شواف نکن. نه بابا این چه حرفی، منم هیچ، منم یکی این مردم معمولی ام، ولی درسته با جت شخصی میرم، لیموزین اینا، ولی عادیه، دنید با این خود مردمم واقعا. اینجوری فکر نکن درباره من، من اصلا نارمه، اصلا فکر میکنم یکی منو بالا میبینه ناراحت میشم، باور کن. یکی تو راست میگه، یکی دوزا،
درسته، نادیده میگیرم تو. اینه بچگیت یه حرفایی میزنی ولی نادیده میگیرم تو. اوکی خلاصه که بیا بریم پتو، بیا بریم ببین چه وضعیتی امپراتوری های من در این شهر. نمیدونی چه اتفاقاتی افتاده. قصد ندارم اصلا برات بزرگ نمایی کنم، بگم من فلان، ولی اتفاقات خیلی عجیبی افتاده. میگه این شهر بزرگترین شهر ایرانه، شک نکن، برگرفته از کتابی از جی تی ای سان آندریاسه. دائما شهردارای جدیدی که میان هی تغییر میدن این شهر رو، کلا بهترش میکنن، جای بیشتری براش میذارن. الان به تازگی یه پیتزایی اضافه شده، حالا میریم نشونت بدمش. قبلش فقط ببرم خونه. ببین جونم، چرا تو شهردار نشدی؟ انقدر بهم پیشنهاد شد جان تو، میگفتم بدون رای گیری بیا برو شهردار شو. ای من میگفتم نه، با من طمع قدرت ندارم آقا، خودم نیست دیگه. دیگه تو اومدی الان گفتم با تو پیشو بگیرم. اتفاقی شد. مخلص، فدای شما. لطفا نوایس، صبر نکنی برا ما اصلا. لطفا خواهش میگم. این جوریه وضعیت دیگه، داری میبینی همینجوری راه میرن، هی میخوان. این که رفت. نه میاد بعدن میاد. بیا فعلا بریم، میاد وگرنه الان ولمون نمیکنه. خلاصه که این کوچه ها ببین اصلا یه شرایط عجیبی رو ساخته برای ما، یه نوستالژی دیگری به وجود آورده. یه خونه ای دارم، کاخ. حالا میگه کاخ میگن ولی من میگم خونه دیگه. میریم اونجا پتو، امشب اونجا بخوابیم. بهت میگم گلباف دیگه راحتیم، چون تو این شهر همه من میگم پتو. من همیشه خب بدبخت بودی، بیچاره بودی، میدونم اینو. پدرت واسمون وقتی میرفت خارج خب چی میورد؟ واسمون عکس این شهر رو میورد. میگم این شهر رویایی از من. میدونی خب دلیل این شهر چیه؟ کلا بالاخره به آرزوم رسیدم. آره بالاخره دیدیش. نه حقیقتا ندونی بهتره. بریم مسیر رو ادامه بدیم. ببین من با بخش بخش این کوچه ها خاطره دارم، با بخش بخششون آشنایی دارم دیگه، چیزی برای من جدید نیست واقعا. یه چیزی به من بگو من نداشته باشم. پتو گل بافت لطفاً، پتو گل بافت، یه چی به من بگو. هیچی وجود نداره اصلا. به پوچی رسیدم الان دیگه. گفتم انتخاباتو یه مدت زن. نه اونم اصلا دیگه نیستم تو فازش واقعا حال نمی کنم باش. من تو خودم موندم، یکی دیگرم بدبخت کنم، خوشبختش کنم نمیخوام اصلا. دوست دارم ثروت و دارایی مال خودم باشه آقا. یعنی چی اصلا؟ والا هی بریزی توی شکم یکی دیگه بخوره. پول داریم سیگار بخریم. پول هست ولی سیگاری نیستم، شرمنده سیگاری نیستم، برام این نمیکشم. اونم بزنم کجا بود؟ بریم بیا بریم راش بلدم، حفظش میکنم. دروغ نگو. نه جان تو خیلی وقت من ترکم اصلا، بی خیالش. زمان ما خب بینستون نخ میکشیدی، دو نخ میکشیدی. نه بابا نگو اینو، اصلا من نبودم تو فازش. من اون موقع اصلا دوده میومد، من نمیکشیدمش. نه اصلا این شهر پارک شدم. آره راست داشتم میگفتم این هدف الان من اینه که فقط شهردار بشم برا تو، وگرنه خودم که هیچ انگیزه ای ندارم. یعنی واقعا میگم شهردار بشم، این شهر رو درستش کنم حداقل. بابا وضعیتش خیلی اسفناکه. هدف اصلا چیز دیگه ایه. آره یه گوشی بگی دستت گل بافت، اینو بگیر، گوشی به درد میخوره دیگه داشته باشیش جونم. حقیقتا من شکمم قارقور میکنه. به غذا میدی؟ ببین غذا آره ولی خیلی نخوا از من، چون که زیادش خوب نیست دیگه. پول هست غذا زیادش خوب نیست. بخور بریم، نون خالی باید بخوریم دقیقا تو همون مایه. آفرین. پول دارم، خودم نون دوست دارم، دست خودم نیست. بیا بریم کاخمو نشونت بدم تو را. اصلا چرا با ماشین موتور نمیریم؟ یه موتور همینجوری دارم، با همون اگه دوست داری بریم دیگه. یه نگاهی بهش بندازیم من درستش کنم، فقط عیدهنش و سرویس. پتو گل بافت بودی دیگه. گل بافت پر بالا که پیدات کردیم. موتور گرونترین موتور بازار، تنظیم بازار دولتی گرفتمش. آره خلاصه تو روستاماتش هوندا 121 هست. نه بابا این هم اختیار داری، یکی از بهترین مارکای موتوره. نشستی خودتو صف بگیر، حرکت کنیم داداش. اونونونونون دوست دارم الان با هات باشم بازم یه جا بهت بگم. اینجا باشگاهیه که میام تمرین میکنم، چون که من خیلی آدم ورستلینگ و WW2K و اینجور آدمایی هستم، میام معمولا اینجا برای تمرین و اینا. گفتم خونه رو نزدیک بگیرم اینجا. یکی از بزرگترین خونه ها و بهترین خونه های شهر، نمیخوام شوافش کنم ولی بالاخره خیلی اوکیه. داخلش احتمالا خیلی چیزای عجیب و غریبی هم داره، عالیه. بیا بریم نشونت بدم. نه الان وای سه دقیقه. من دستشویی دارم اینجا، دستشویی اوکی کنم. واجی هیچی نداره این خونه. دهن تو سرویس این تخت رو بذاریم حداقل اینجا. هیچ کی من مرتبش نکردم. آره پسر خاله یه دقیقه وایسی، من اومدم اوکیش کردم برات حال کنی. خونه خیلی پره ها، میخوام یه مقداری بالاخره شرمندتم خجالت میکشم. چرا تم خونت با خاکه؟ خاک نیست اینا، چیزه
چیز دیگه ایه. حالا فعلا نمیدونی، بعدا بهت میگم. وضعیت بدیه واقعا، چرا خونه ما اینجوری شد؟ داشتم میگفتم خلاصه ببین، نه خونم که شلوغه، من بدم میاد از شلوغی، پنیک دارم حقیقتا. داشت ببین، همسایت مشخص پول داره. نه بابا این بدبخته، هیچی نداری، همش از من قرض گرفته گل باب جان تو. یه چند تا شالکر داره، همش از من قرضی ان. نه بابا اینو دلال اصلا مفتخور چیزیه، بذار بعد نگم ازش. آه بابا همش از من گرفته، من خونم اصلا اینقدر پره دیگه، دارم قرض ای بهش میدم. پول بذاریم اینجا شواف کنیم براش بنده خدا. نگه بعد پول نداریم اینا. آره خلاصه که خیلی خیلی میام بد میتونم بگیرم آجی. گوش ببینم دیوار داشت اینجا، بد نداره تو دیوارش، ای دهنشو سرویس نداره. مشکل پیدا کردی با خودت حرف میزنی؟ نه نه حرف میزنم الکی همینجوری. بذارم اینجا هیچی آجی، اجاق بازم نداریم، هیچی کلا وضعیت خرابه. اشکال بیا داخل، بیا پسر خاله بیا، من عادت دارم همیشه مخلصت. بیا داخل. یا الله بفرم بفرم. خوش اومدی به خونه پرسر و سامان من، نیمه پنهان من، جان تو جان یاشه جونم. خیلی قشنگ خونه، منو از روستامون خب کشوندی، خب کشوندم اینجا دیگه، خوبه. بیا این خونه معتادا رو نشونم بدی. داداش این چرفی ناراحت شدم و اینو خداوکیلی یه جای نگی، من تازه تخت تو هم گذاشته بودم اینجا، خیلی من برخورد. بدبخت معتادا خونهشون حداقل نور داره، مال تو نداره. داداش من ببین، من آدمی نیستم که بخوام شواف کنم، وگرنه خیلی شواف میتونم کنم. الان من 1000 تا داخل خونم و اینا دارم، ولی بعد نشون بدم شاید که نداره دلش میخواد دیگه. الان بذار داخل این جعبم نشونت بدم. بعد واقعا به برخورد این حرفی که زدی، من هم تلاش نکردم که بیا اینجوری چیز کنی. ببین اگه میخوای اینجوری شروع کنی دیگه بیخیال بشیم، من واقعا الان پیشنهادهای بیزنسی زیادی دارم، دارم به خاطر تو ردش میکنم. بفهم اینم نور خوب شد، نور زد بهت، اوکی شدی. ببین من نگفتم، من فقط گفتم اینجا کاخه، اگه دروغ گفتم بگو دروغ گفتم. کاخه دیگه، کاخ دارم، لامبورگینی، این کاخه، این یکی از خونه های منه. حالا من آوردمت اینجا که اینجا تو بمونی، وگرنه که اگه بخوام خونه های دیگر نشون بدم که دیگه نمیخوام حقیقتا حسرتشو بخوری. مطمئنی؟ آره بابا مطمئنی چیه، من ساده هستم اما خر که نیستم. بابا این حرفو نزن به من پتو، فامیلمی، همخونمی، همچین حرفی و من نزن دیگه. تو که میدونی من چقدر رو ثروت بودم، هستم، خواهم بود. حالا من نمیخوام اینا رو بگم، تو هی میگی بگو، هی میگی بگو، آقا نکن دیگه. باش متشکرم ازت، این تخت توه، حالا میذارمش جا دیگه برات، یه مقداری راحت بتونی بخوابی. درم خودت باز و بسته کن، الان خونه رو برات اوکی میکنم، هر وقت خواستی برو بیا دیگه، دفتر دستک و اینا، فقط با من هماهنگ کن، در هر صورت با من هماهنگ کن، من در جریان تو باشم. خدمت عروسمون تا اینجا خسته شدم، اوکیت میکنم بابا، اینجا الان دیگه اوکی، لذت تو بر، زندگی تو بکن، حال کن. مواد ندیا. نه بابا اصلا این چه حرفیه، من اصلا نیستم، نه منم نیستم. من یه مدت ببین اون موقع در نظرش نگیر، اون اشتباه بود، میستیک بود. خلاصه که آره وضعیتمون اینجوریه. حالا پتو گل بافت، یه کارهایی برات داشتم، واسه یه ایده هایی بهت بدم زندگی تو درست کنی. و هدفم نه خلاف اصلا، نه هدفم ساخت خودته، میدونم بابا تو که پسر خیلی گلی هستی، هدفم ساخت خودته بیشتر این که ارتقا پیدا کنی، جایگاه شغلیت بره بالا، بتونی یه درصد از اون مسیری که بالاخره پسر خالد رفت و تو هم بری، چون میدونم خیلی آرزوشو دارن ولی نمیرسن. منم خیلی به هر کس نمیگم، روم نمیشه تو چشمات نگاه کنم، یعنی خیلی بدم. نه بابا نه، من نمیگم بدی، حالا یکم اسکل هستی، بیورزه هستی، ولی پسر بدی نیستی. من همیشه میگم من دوست دارم دست بالاخره فامیلامو بگیرم، فامیلامو بکشم بالا، تو هم بالاخره فامیلمی. خیلی یا ببین صبح تا شب میان اینجا فدای تو بشم، اینو نگو. صبح تا شب میان درخواست میدن آقای پتو لطفاً ما رو ببر اینجا، ما رو بذار سر کار اونجا، ما رو این کارو کن، اصلا بذار من فقط بیام تو خونت نگاش کنم، 1 میلیارد دلار به من بده. من میگم نه اصلا، من فقط فامیل، فقط آشنا، فقط پارتی بازی با آشنا. منظورم اینه که فقط لایق اون چیزی که من هستم برادر خونی منه، یعنی اول برادر خونی من، بعد شما. زرت و پرت نکنم خلاصه. آره دیگه. شغل خودت چیه؟ من تو کار آزاد هستم. آزاد. میگن شغل آزاد پول زیاد توشه. آره ولی تو کدوم بخش کار میکنی؟ بخش آزاد. اونجایی که آزاده. آره. آره آره. مثلا آزاد، مثلا لوازم، آزاد خونگی یا سوپرمارکتی، آزاد از 7 دولت، اونجا کار میکنم، خیلی جای خوبیه، مخلص بچه آقا بی خیال فعلا، لطفا فعلا. یکی از پسر خاله‌های من بعد سالها اومده اینجا، خیلی دلتنگشم، لطفا مزاحمت ایجاد نکن. آره آزاد از 7 دولت،
حالا میخوام ببرم تو اینو میبینی این پیتزا فود چی کار میکنه، میخوام ببرم تو اونجا دستتو بالاخره بذارم تو کار و اینا، یه مقدار راه بیفتی میشین اینجوری تلویزیون تخم میخوری. نه بابا این چه حرفیه، آزاد از هفت ولد یه شغل جدای تازه داره، کارآفرینی محسوب میشه، بی خیال بابا. سوار موتور شو من ببرم یه جایی، یه جا میخوام سرتو گرم کنم با کار، بالاخره یه مقدار مشغول بشی، بیکار نباشی، چون بیکاری واقعا بد دردیه. خیلی یار دیدم به خاطر بیکاری معتاد شدن، بدبخت شدن. باش من الان تو رو تراستت میدم، سوار شو که داشته باشیمت. این یکی دیگر تراستم، اشکال نداره، بیا پر بالا من ببرم دیجا حال کنی. اسم من دیم نیار، یادت قدیم رو هوندا 121 یادته اینجا کلاب ملاب هست؟ آره میبرمت یه بار، اوکیه. فعلا بعد کسب و کارو بچسبین، از بچگی تو همش تو این ماجرا هی خودتو گول میزدی، هی چیز میکنی. آره ولی بذار فعلا بچسب به کار دیگه. اینجا رو نگاه کن پتو، اینجا دقیقا اونجاییه که به اصطلاح رستوران کار میکنن. من اینجا بهت یاد میدم بعدن کار کنی و کسب و کارتو بگردونی و بتونی یه جورایی تو پیتزا فروشی کار کنی. آره دیگه ببین وضعیتش عجیبه. تیتاب یه تیتاب میخری؟ پول زیاد دارم ولی نمیتونم. تیتاب چرا دارم؟ اونقدر دیگه چیز نیستم. بیا. من میگم پولم خیلی ولی نمیخوام بگم. بعدم میگم. خب دوستان فعلا باید پسرخاله رو یه مقداری چیز کنم. پسرخاله یه دقیقه، نه یه دقیقه. بعد پسرخاله رو چیز کنم، بعد برمش سر کار، یه مقداری کسب و کار اینا بگیره. ببینیم به کجا میرسیم. به امید تو اپیزود بعدی رو از دست ندین. هستم میخوام برمش رستوران پیتزا فروشی، خودتونم تازه یاد میگیرین چجوری تو پیتزا فروشی کار کنید اصلا و حال میکنید. میبینمتون، فعلا اپیزودا رو از دست ندید. خدافظ همگی، بوس بوس.